الحمد لله الذي جعلنا من المتمسکین به ولایت سلطان اولیا سخنگزار منبر سلونی سرور مطلبی ابن عم نبی در العطا مهر برج انما شهسوار لافتا پیشوای انبیا عروة الوثقی کلمة الحسنی سید الاوصیا عماد الاصفیا رکن الاولیا آیة الله العظمی خیر المؤمنین امام المتقین اول العابدین اسعد الزاهدین زین الموحدین حبل الله المتین لنگر آسمان و زمین وجه الله عین الله نور الله سر الله اذن الله روح الله باب الله سیف الله عبدالله اسد الله الغالب شهادت میدهم حبل المتین عین الیقین هستی صراط مستقیم حقی و یعصوب دین هستی شهادت میدهم دست خدا در آستین هستی شهادت میدهم مولا امیر المؤمنین هستی امیر المؤمنین هستی